کودکی که مادرش وفات کرده بود لایبازی داشت. پدرش او را دید که لایبازی دارد. به فرزندش گفت برخیز پسرم، برخیز با لای بازی نکن، لباست را لای و افلاس میکنی. کودک به پدرش گفت پدر جان، نگفته بودید که ما از لای ساخته شده ایم؟ پدر گفت بله پسر جانم. کودک با چشمان امید به پدر خود گفت پدر جان، التماس به من کمک کن که باز مادرم را از نو بسازیم. بار دیگر روپرو با چجان میگشتم، تار سرد میکردم و گرد جهان میگشتم. چو بینم مادر غمگین و بیچاره، زی بهر برده نان به هر سو گشته آواره. غم دنیا دلش را کرده صد پاره، به حال مادر بیچاره خود گریه هم آید. به حال مادر بیچاره خود گریه هم آید. ای که میخندی به حال ما، همیشه یاد دار خنده‌ات دائم نیست، نوبت به ما هم میرسد. چرخ گردون گر دو روز بر مراد ما نرفت، دائما یکسان نباشد حال دوران. غم مخور